بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. هموطنان عزیز، معرفی میراث‌های فرهنگی افغانستان به مردم کانادا و نسل جوان افغان‌های مقیم کانادا وظیفه مقدس است که بر دوش همه ما و شما سنگینی می‌کند. بر همین اساس، همان طور که می‌دانید، انجمن‌ها و مراکز افغانی مقیم ونکوور روز 18 سپتامبر 2011 را به عنوان روز میراث‌های فرهنگی افغانستان تصویب کردند. در این روز برنامه جهت معرفی فرهنگ افغانستان اختصاص یافته است. این پروگرام مشتمل بر سخنرانی در خصوص تاریخ، هنر، موسیقی و زبان‌های مردم افغانستان، نمایشگاه لباس‌های سنتی و غذاهای افغانی، موسیقی و رقص زنده خواهد بود. آدرس: اسکاندیناوین کمیونیتی سنتر، 6540 تامس استریت، برنابی، بی سی. اطلاعی مکتب سید جمال الدین افغان. هموطنان گرانقدر، با عرض تبریک از مقدم ماه سیام به اطلاع شما عزیزان رسانیده می شود که ثبت نام عموم شاگردان و جدید شمولان مکتب سید جمال الدین افغان روز یک شنبه 28 آگست سال روان در دفتر اتحادی امن منفع افغانها واقع 7673 سرک ششم شهر برنابی از ساعت 11 صبح الی 2 بعد از ظهر صورت می گیرد. پرداخت حق اشتراک سمستر اول در وقت ثبت نام شرط است. آغاز درس شنبه 10 سپتامبر بوده، محل مکتب در همان روز به آگاهی خواهد رسید. جهت مزید معلومات با تلفن های 604-431-1991 و 604-522-2490 تماس گرفته شود. بینندگان عزیز سلام، من لیلا احمدی با برنامه دیگری از سلسله برنامه های رمضانی تلویزیون کاروان در خدمت شما قرار دارم. ماه رمضان فرصتی است برای پاک شدن از آلودگی ها و پلیدی ها. شاید بپرسید کدام آلودگی ها؟ جواب این است که شخصیت انسان مثل هر چیز دیگری ممکن است به پلیدی ها آلوده شود. انسان ها به طور فطری آلودگی ها را تشخیص داده و از آن فاصله می گیرند. نفرت انسان از آلودگی یک امر انسانی است. مثلا تمام انسان ها از تعفن نفرت دارند. به همین قیاس پلیدی های باطنی نیز برای تمام انسان ها نفرت برانگیز است. مثلا عادت به دروغ یک پلیدی باطنی است. هر انسانی صرف نظر از دین و فرهنگ او چنین عادتی را ننگین می دانند. حالا دایره پلیدی های درونی تا چه اندازه وسیع است؟ تمام رذایل اخلاقی، هر عادتی که انسان خجالت می کشد آن را آشکار نماید. پلیدی های ظاهری با آب و مواد شوینده پاک می شوند. ولی پاک نمودن پلیدی های باطنی آسان نیست، چون پلیدی های باطنی با روح و شخصیت باطنی انسان عجین می شود. پاک شدن از پلیدی های باطنی در دو مرحله ممکن است. پشیمانی از اعمالی که موجب پلیدی روح انسان گردیده و به بیان دیگر درگیری با خود و بازگشت به سوی پاکی مطلق.
روند پشیمانی از کردارهای پلید و بازگشت به سوی پاکی مطلق که در بیان دینی توبه نامیده می شود، یکی از شگفتی های روح انسان است. انسانی که علیه زشتی ها و پستی های درونی خود شورش می کند، سرچشمه پاکی، نور و تقدس را با تمام وجود خود تجربه می کند. تقدسی که قابل بیان نیست و فقط با تمام وجود احساس می شود. به امید اینکه همه ما در ماه مبارک رمضان بتونیم به چنین تجربه عظیمی دست پیدا کنیم، میریم به سراغ اولین پروگرام این هفته. اولین پروگرام این هفته ما مطالبی است که آقای سلیم نوری در ارتباط به ماه مبارک رمضان آماده کردن. با هم تماشا میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم. Dear brothers and sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In our first two programs, we, alhamdulillah, discussed some of the virtues and blessings of Ramadan, as well as certain etiquettes which should be especially observed during this month in order to really take advantage of the virtues and blessedness of this month. In today's program, we will, inshallah, look at some of the legal rulings about who is and who isn't obliged to fast during Ramadan. We will also look at the virtue and recommended practices for the last 10 days of this blessed month. The legal definition of fasting is to abstain from eating, drinking, and having sexual relations from dawn to sunset with an intention of fasting. The intention for fasting during Ramadan, which is made in the heart, is valid from after sunset up until midday the next day. Fasting the month of Ramadan is only obligatory for one who is sane and not insane, mature and not immature, and Muslim. A mature person in Sharia is one who has reached puberty, which has its signs in both males and females. If none of these signs are seen in a boy or a girl, then they will be considered mature in sacred law when they are 14 years and 7 months old in solar years, or 15 years of age in lunar years. When a person meets these three conditions, that is, one is sane, mature, and Muslim, then it becomes obligatory for one to not only fast the month of Ramadan each year, but also to make up any missed days of fasting, which one missed either with a valid reason or without a valid reason. Those who have a valid reason in Sharia not to fast are a sick person who has a genuine fear that his or her illness will worsen or become prolonged by fasting. And a genuine fear that is recognized in Sharia is one that is established by either past experiences, clear and obvious signs, or the medical opinion of a qualified Muslim doctor. If one merely thinks or imagines that one will get sick by fasting without any evidence for this, from past experiences, clear signs, or medical opinion from a Muslim doctor, then one will not be excused from fasting in Ramadan. Also, a pregnant woman or a woman who is nursing a child, if they have a genuine fear that harm will come to her or her baby by fasting, then she doesn't have to fast in Ramadan. One who is undergoing severe thirst from which he or she fears death also does not have to fast in Ramadan. One who is traveling is also not obliged to fast in Ramadan. However, if they can fast and it's not a hardship for them, then it's preferable that one fast. Women who are on menstruation or postnatal bleeding, this is known as hayz nifas in Arabic, are not permitted to fast, so it would be sinful for them to do so. While exempted from fasting in Ramadan, all of the above mentioned people must make up whatever days of fasting they missed at a later date. As we mentioned previously, that it is obligatory for one who is sane, mature, and Muslim to fast every day of Ramadan, whether on time or fasting at a later time. One of the great blessings of Allah is in these final 10 nights of Ramadan, and this great blessing is Laylatul Qadr, or commonly translated as the night of power. It is well known that the Prophet ﷺ used to endeavor more in the month of Ramadan than any other month of the year. And of all the days of Ramadan, he ﷺ used to endeavor more in the last 10 nights than he would in the previous 20 days. It is also known from the biography of the Prophet ﷺ that he would seclude in the masjid during the last 10 nights of Ramadan and increase his worship of Allah and encourages family members who are able to also increase their worship of Allah.
And the reason for this was the seeking of Laylatul Qadr, as the Prophet ﷺ advised Muslims to look for Laylatul Qadr in the last 10 nights of Ramadan. Laylatul Qadr is a night unlike other nights of the year. Allah Ta'ala describes this night in the Holy Quran as being greater than 1,000 months. That is, the reward of worship performed in it is equivalent to 1,000 months of worship, as we mentioned in our first program. The Prophet ﷺ also said that anyone who prays on Laylatul Qadr, motivated by belief and in anticipation of being rewarded, will be forgiven his past wrong actions. So it is highly recommended for one to increase one's worship and remembrance of Allah during these last 10 nights of Ramadan, and to also encourage one's family to do so in order that they and one can inshallah obtain the reward of Laylatul Qadr, and also follow in the footsteps of the Prophet ﷺ, about whom Allah subhanahu wa ta'ala says, "Indeed, in the Messenger of Allah you have an excellent example for him who hopes in Allah and the last day and remembers Allah much." May Allah subhanahu wa ta'ala accept our fasting and other acts of worship performed for him in this blessed month of Ramadan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. به مناسبت حلول ایدی سید فطر، اتحادیه عمل منطقه افغانهای بی سی با همکاری رویال بانک تال تقدیم میکنند. یک شب فراموش ناشدنی با کنسرت زنده هنرمند خوش آواز و با استعداد شهر تورنتو سمیر احمدی. قیمت تکت ها شامل غذای خوشمزه افغانی صرف $25 بوده و در تمام خوراک فروشی های افغانی موجود است. آدرس: رویال بانکت هال، واقع 21 کینگزوی، شهر ونکوور. بینندگان عزیز، دکتر کوهپایه یک شخصیت شناخته شده در جامعه فارسی زبانهای شهر ونکوور است. وی دارای مدرک دکترا از دانشگاه تهران است و سابقه تدریس فلسفه، عرفان و الهیات را در دانشگاه ایران دارند. دکتر کوهپایه فعلا رئیس آکادمی فرهنگی مولانا در شهر ونکوور است. ایشان آشنایی عمیقی با اندیشه های مولانا دارند. دکتر کوهپایه دعوت تلویزیونی کاروان را پذیرفتند و یک سلسله بحث هایی را در خصوص مولانا شروع کردند که سلسله وار در چندین پروگرام نشر خواهد شد. اولین بخش از سخنرانی های ایشان آماده نشر است که با هم تماشا میکنیم. به نام آن که در بدایت بدایت همه چیز و در نهایت نهایت همه چیز اوست. ای خدای پاک و بی انباز و یار، دستگیر و جرم ما را در گذار. یاد ده ما را سخنهای رقیق، کان به رحم آرد تو را ای خوش رفیق. گر خطا گفتیم اصلاحش تو کن، مصلحی تو ای تو سلطان سخن. کیمیا داری که تبدیلش کنی، گرچه جوی خون بود نیلش کنی. این چنین میناگری ها کار توست، این چنین اکسیرها زسرار توست. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقه قولی. از دعاهای حضرت موسی علیه السلام است که میفرماید خدایا سینه مرا باز کن، کار مرا بر من آسان کن، عقده ها را از زبان من بردار تا مردمی که مخاطب من هستند کلام مرا بفهمند و تفقه کنند. گفت یا رب شرح صدرم کن عطا، سینه ام را بازگردان ای خدا. خواهم از لطف و کرم احسان کنی، کار را از بهر من آسان کنی. ویژه من مهر خود را ساز کن، عقده را تو از زبانم باز کن. عقده بکشا از زبان و کار من، تا بفهمند این و آن گفتار من. با سلام و درود فراوان خدمت همه شما بینندگان عزیز و گرامی، افتخار دارم که در این فضای روحانی و ایمانی ماه رمضان به تحلیل و تفسیر اندیشه های حضرت مولانا، ستاره درخشان آسمان عرفان و معرفت و عقلانیت، بپردازم. اجازه میخوام که گفتگوی خودم رو با شما عزیزان از اینجا آغاز کنم که در دیدگاه حضرت مولانا و در مکتب انسانشناسی جلال الدین بلخی، انسان یک مسافر است که سیری دارد و نینامه مثنوی
که ابتدای مثنوی معنوی مولانا با اون نینامه آغاز می شود، اشاره به این سیر انسان و مسافرت انسان دارد. بشنو این نی چون شکایت می کند، و از جدائی ها حکایت می کند، که از نیستان تا مرا ببریده اند، در نفیرم مرد و زن نالیده اند. سینه خواهم شرح شرح از فراق، تا بگویم شرح درد اشتیاق. هر کسی کو دور ماند از اصلشی از اصل خیش، باز جوید روزگار وصل خیش. انسان در طلب این وصل است. انسان احساس قربت می کند، انسان احساس تنهایی می کند، انسان در قربت غربیه قرار دارد و به سمت شرق و نور شرقیه حرکت می کند. بنابراین از دیدگاه مولانا، یعنی در انسانشناسی مولانا، ما با این اصل مواجه هستیم که انسان یک مسافره و تمام عالم و تمام هستی هم در یک سفر، در یک تحول، در یک حرکت هستند و مبدأ این حرکت و تحول در هستی مبدأش حب، عشق و اون ناموس خلقته که حتی خالق عالم هم مبدئیت خلقت رو با عشق آغاز میکنه. یعنی خداوند هم فاعل بالعشق. کنتو کنزن مخفی، یا میگوید که من یک گنج مخفی بودم. فاحببتو ان اعرفه، من دوست داشتم که شناخته شوم. فخلقتو الخلق لکی اعرف، من خلق کردم خلق را تا این که شناخته شوم. یعنی شما نگاه کنید که این کاروان هستی بر اساس دو اصل است، یکی محبت و یکی هم معرفت. حافظ زیبا میگه، میگه در ازل پرتو حسنت ز تجلی دم زد، عشق پیدا شد و آتش به همه عالم زد. این رو در اصطلاح عرفا در اندیشه مولانا تعبیر کردن به حرکت حبی، یعنی حرکتی که بر اساس حب است. پس انسان مسافر است و این مسافرت انسان و سفر انسان بر اساس محبت و عشق است. شما وقتی که این مسافرت رو نگاه کنید، جوهر هر سفری حرکت است. در تمام هستی، در دامنه طبیعت شما نگاه میکنید، یه دانه گندم یه مسافره. وقتی شکوفا میشه این دانه گندم، تبدیل میشه به 700 دانه. این دانه یک سیری رو شروع کرده است، یک مسافرتی رو آغاز کرده است. و در این حرکت و در این مسافرت یک مبدأ مسافرت داریم، یعنی از اونجایی که حرکت آغاز میشه، یک مقصد و نهایت و غایت و عاقبت داریم، و یه موضوعی داریم که در این حرکت خیلی اهمیت داره، و مسافتی که این حرکت رو برای ما تحلیل میکنه. بنابراین مبدأ حرکت، مسافت حرکت، غایت حرکت، موضوع حرکت، همه اینها در این تحول و در این مسافرت مورد توجهه. و اگر شما توجه بفرمایید، اگر در صحنه طبیعت مثلا یک هسته هلو رو شما در نظر بگیرید، این هسته هلو استعداد این رو داره که تبدیل بشود به یک هلو. وقتی که این هسته تحولی در او ایجاد میشه و به سمت هلو شدن حرکت میکنه، میتونیم بگیم که این هسته هلو یک مسافره و در این مسافرت او مراتب و درجاتی وجود داره. یعنی این هسته هلو از مرتبه‌ای به مرتبه دیگر، از منزلی به منزل دیگر میره. به طور فرضی میتونیم بگیم به مرتبه یک میاد، از مرتبه یک به مرتبه دو، از مرتبه دو به مرتبه سه، تا در مرتبه دهم تبدیل میشه به هلو. شما در هر کدام از این مراتب که شما توجه بفرمایید، در مرتبه دو مثلا یه چیزی رو داره و یه چیزی رو نداره. دو دارد آنچه را که یک ندارد و ندارد آنچه را که سه دارد. یعنی همه عالم بر اساس این نقص، این نقصی که در ذات اونها و در جبلت اونهاست، حرکت میکنن تا این نقص خود را تبدیل به کمال بکنند و در اثر این سیر به یک فعلیتی میرسن. یعنی شما نگاه کنید، مرتبه یک همون دو هست و مرتبه دو همون یک است به یک معنا.
یعنی یک استعداد داره دو بشه و دو در اصل همون یک بوده که دو شده است. وقتی که ما انسان رو در نظر میگیریم، انسان هم یه مسافری است که مراتبی رو طی کرده است. در یک مرحله و در یک عالم این انسان طلوع کرده و در یک عالم دو مرتبه غروب کرده و پس از اون غروب باز یک طلوعی، شرقی و غربی. مولانا این رو برای ما اینطوری تفسیر میکنه، میفرماید در یکی از فرازهای زیبای مثنوی معنوی میفرماید که از جمادی مردم و نامی شدم و از نما مردم ز حیوان سر زدم. مردم از حیوانی و آدم شدم، پس چه ترسم کی ز مردن کم شدم. حمله دیگر بمیرم در بشر تا برآرم از ملائک بال و پر. از ملک هم جستنم باید زجو، کل شیء هالک الا وجهه. بار دیگر از ملک پران شوم، آنچه در وهم ناید آن شوم. پس عدم گردم عدم چون ارغنون، گویدم کنا الیه راجعون. توجه فرمایید در اینجا خیلی زیبا مولانا بیان کرده. مولانا میفرماید که من اول جمادی بودم، یعنی در عالم جماد بودم، ما خاک بودیم، ما از این عناصر هستی خارج نبودیم، ما خاک بودیم، من جماد بودم، اول در عالم جماد بودم، من مسافر از عالم جماد شروع کردم. خب بعد این منی که خاک بودم از عالم جماد غروب کردم، در عالم نبات متولد شدم، از جمادی مردم و نامی، نامی یعنی نمو کننده، درخت رو میگن نامی، من تبدیل به درخت شدم، من تبدیل به انگور شدم، من تبدیل به نامی و نبات شدم. یعنی بنده که اینجا دارم برای شما حرف میزنم، 70 سال پیش 60 سال پیش من نامی بودم، یا گوجه فرنگی بودم، خیار بودم، انگور بودم، از این عناصر بودم دیگه. و اون گوجه فرنگی و انگور و نبات رو مادر من خورد و پدر من خورد، تبدیل شد به یک اسپرم به طول 2000 میلیمتر. اونجا وقتی که آمد در حالت رحم قرار گرفت، اونجا من تبدیل به حیوان شدم، از جمادی مردم و نامی شدم و از نما مردم ز حیوان سر زدم. نگاه کنید این مسافر داره همطور میاد، در هر مرتبه یه غروبی داره و پشت سر اون یک طلوعی داره، مغارب و مشارق، مغربها و مشرقها همطور مشاهده میشه. بعد میفرماید مردم از حیوانی و آدم شدم، در مرتبه و در عالم حیوانی هم من مردم و تبدیل شدم به آدم، تبدیل شدم به انسان. این انسانی که میاد توی هستی، حالا وقتی که آمد به این هستی، مردم از حیوانی و آدم شدم، پس چه ترسم کیز مردن کم شدم. اینجا حضرت مولانا به ما میگه در این مرگها هرچی را که من از دست دادم، مرتبه‌ای رو که از دست دادم، وقتی یه چیزی رو از دست دادم چیز جدیدی به دست آوردم، پس من در مردن کم نشدم. حالا باز این سیر ادامه داره. از این جهت اهل معرفت و عرفا گفتن انسان مراتب تکاملش لایقف است. لایقف یعنی توقف نداره، اصلا این انسان توقف نداره، لایه‌های مختلفی را طی می‌کنه. تو یکی تو نیستی، مولانا میگه تو یکی تو نیستی ای خوش رفیق، بلکه دریایی و بلکه گردونی و دریای عمیق. یعنی وقتی که در ذات انسان و در نهاد انسان توجه می‌کنیم، می‌بینیم لایه‌های مختلف وجود داره و حقیقت این انسان پنهانه. و بعضیا گفتن این جن که گفته میشه، خود آدم ها جنن، برای اینکه جن یعنی موجود پوشیده، موجود مخفی، و ما از آدم ها جنتر ما نداریم، یعنی اینا پوشیدن، مخفی هستن، سر اونها مخفیه، مراتب لایه های وجودی اونها مخفیه. وقتی که اون چه که در وجود من مخفی است، اون گنج مخفی، وقتی که ظهور پیدا کنه، مولانا چه میگه؟ حمله دیگر بمیرم در بشر. اگه اون گنج در من شکوفا بشه، در من کشف بشه، من حتی در اوصاف بشری هم
و در اوصاف انسانی هم میمیرم، حمله دیگر بمیرم در بشر تا برآرم از ملائک بال و پر، از ملک هم بایدم جستن زجو، کل شیء حالک الا وجهه. میگوید که حتی از ملک هم من باید عبور بکنم. چرا؟ برای اینکه همه چیز این مرگ رو تجربه میکنن. کل شیء حالک آیه قرآنه، یعنی هر چیزی هلاکه، هر چیزی نابوده، اون چه که در هستی وجود داره وجه اونه، من به سمت وجه حقیقت دارم حرکت میکنم. و بعد حتی بالاتر از این مولانا میگه، میگوید که بار دیگر از ملک پران شوم، آنچه در وهم ناید آن شوم. این مسافر لایقفه، یعنی هیچ حدی نداره، لایقفه، هیچ حدی نداره. از این جهت ما میبینیم وقتی که خداوند در قرآن میگه که ما یک امانت بزرگی رو عرضه کردیم بر زمین و آسمان و کوه، و اینها این امانت رو نتونستن بپذیرن. انا عرضنا الامانت على السماوات والارض والجبال، ما عرضه کردیم یه امانتی رو بر آسمان و زمین و کوه، فابین ان یحملنها و اشفقن منها، اینها ترسیدن از حمله این امانت و نتونستن این امانت رو حمل کنن، و حمله الانسان، انسان حامل این امانت شد. اون حقیقت رو خالق عالم در ذات شما انسان ها قرار داده، همه انسان ها اون حقیقت رو، اون امانت رو. بعد حالا در اینجا خدا باید از انسان ستایش کنه که این امانت رو پذیرفته، اما خدا میگه انه کان ظلوما جهولا، این انسان بسیار ظالم است و بسیار جاهل است. خب پس چرا بدی انسان رو میگه اینجا خدا؟ باید بگه، باید ستایش بکنه، چون انسان امانت رو پذیرفته. ببینید وقتی که میگه ظلوم، یعنی این انسان بسیار ظالمه. ظالم یعنی چی؟ ظالم یعنی کسی که از حد خودش تعدی میکنه، تجاوز میکنه. اگه شما به حد دیگران تعدی و تجاوز بکنی، این گناه نابخشودنی است که به حد دیگران من تجاوز کنم. اما من از حد خودم میگذرم، از حد خودم، اونجا این اشکال نداره که من از حد خودم بگذرم. یعنی انسان به هیچ حدی قانع نیست، هیچ حدی نداره، انسان هیچ حدی نداره و در هیچ حدی قرار نمیگیره. تمام موجودات عالم حد دارن، مگس مگسه، شیر شیره، پلنگ پلنگه، اما این انسان هیچ حدی نداره، مراتب لایتناهی داره. از این جهت میگوید که آنچه در وهم ناید آن شوم، پس عدم گردم، عدم چون ارغنون، در بردن این امانت، این گنجی که خدا در وجود من قرار داده، من به سمت عدم میرم. چون ارغنون، مانند ارغنون که یک سازی بوده در گوش من، دائما این ندا منعکس میشه، پس عدم گردم، عدم چون ارغنون، گویدم چنا الیه راجعون. یعنی من دارم یک رجعتی رو، یک قوس صعودی رو طی میکنم. یعنی یه قوس نزول داریم، انسان آمده، حالا باید برگرده، یعنی باید برگرده به اصل خودش. هر که دور ماند از اصل خیش، باز جوید روزگار وصل خیش. این وصل خیش حالا باید برگردد. این عدمی که مولانا در اینجا به کار میگیرد، این عدم یعنی نیستی. خب بالاخره آخر این مسافرت و نهایت و عاقبت این حرکت از دید مولانا به سمت عدمه. این عدم به معنای نیستیه، نیستی که به این معنا که ما بگیم خب انسان نیست میشه و نابود میشه و غایت آفرینش اینه که من به نیستی میرسم. این عدم و نیستی از دید مولانا یک مرحله نورانیه که انسان به فقر عارفانه و فقر درویشی برسه. اگر شما توجه بکنید در تفکر حضرت مولانا و عارفان و اهل معرفت، این مسئله از مسائل حساس و اصیله که اینها تأکید و توصیه کردن. و اونی که اینها تأکید و توصیه کردن این که انسان به مرحله فقر برسه، به مرحله فقر عارفانه برسه، نه اون فقر خانمان سوز اقتصادی که پیغمبر میگه کاد الفقر ان یکون کفرا، به هر شهری که فقر وارد بشه از در دیگرش ایمان بیرون میره. و ادیان آسمانی با این فقر مبارزه کردن،
در سوره قریش، در اونجا که میگه ایلاف قریش ایلافهم رحلت الشتاء و صیف فلیعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف، در اونجا نشانه یک جامعه دینی و جامعه توحیدی رو قرآن دو چیز معرفی میکنه. نشانه اولیش این که الذي اطعمهم من جوع، این که اینها از گرسنگی نجات پیدا کنن، و آمنهم من خوف، این که اینها امنیت داشته باشن. توی جامعه که گرسنگی باشه و امنیت نباشه، توی اون جامعه خدا نیست. الذي اطعمهم من جوع و آمنهم من خوف. تو جامعه ای که مردم گرسنن، فقر بیداد میکنه و ناامنی، اون جامعه اسمش ولو جامعه دینی باشه، اون جامعه جامعه دینی نیست، چون نتیجه توحید اینه. بنابراین این فقری که گفته میشه این فقر اقتصادیه، اما فقری که پیغمبر میفرماید این فقر افتخار من است. مولانا در این فراز میگوید که هر دکانی راست بازار دیگر، مثنوی دکان فقر است ای پدر، مثنوی ما دکان، ای پسر مثنوی ما دکان وحدت است، غیر واحد هرچه بینی آن بت است. یعنی اشاره به همین فقر میکنه، فقری که اون فقر به معنای مرگ است، به معنای عدم است. یعنی مولانا در ساحت سیر انسان به سه اصل توجه میکنه، یکی اصل فقر، یکی وحدت و دیگری عشق. انسان اگر بخواد به وحدت و عشق برسه، یعنی به عشق حقیقی برسه، باید به فقر و عدم برسه. عدم به معنای مرگه، اما نه مرگ یعنی من مردن نابود شدن، مرگی که من تجربه کنم در زندگی خودم، مرگ بر استراب، مرگ بر تزلزل، مرگ بر سوء زن، عدم سوء زن، مرگ سوء زن. عدم و مرگ یک معنا دارد، یعنی مرگ بر اون خود قلابی و رسیدن به اون خود قلبی. گفت رو بمیره خاج قبل از مردنت، تا نباشد زحمت جان کندنت، آنچنان مرگی که در نوری روی، نه چنان مرگی که در گوری روی. این مرگ، مرگ اختیاری است. تا انسان‌ها به این مرگ اختیاری نرسن، به حقیقت و گنج وجودی خودشون نرسیدن. اون امانت رو که ما اشاره کردیم در سیر انسان، خداوند میگه ما یه امانتی رو به این انسان عرضه کردیم، اون امانت همون حقیقت قلبی است که تمام عرفا خصوصا مولانا به این جوهر قلبی خیلی توجه کردن. یعنی انسان بتواند در این سیری که داره قلب خودش رو تصفیه بکنه و به اون خود قلبی خود برسد، اون به اون گنج برسد، اون امانت رو تحقق بده. حافظ میگه دوش دیدم که ملائک در میخانه زدند، گل آدم بسرشتند و به پیمانه زدند، ساکنان حرم ستر و عفاف ملکوت، با من خاک نشین باده مسانه زدن. میگه من یه جسمم، یه بودم جسمانی بوده، من مال این آدم خاک بودم، آنقدر توجه به من شده که ساکنان حرم ستر و عفاف آمدن با من باده مستانه زدن. باده مستانه عشق دیگه، چون در عشق مستی هست، مستی حقیقی، نه مستی مصنوعی. بعد به دنبال اون میگوید که چی؟ آسمان بار امانت نتوانست کشید، قرعه فال به نام من دیوانه زدن، جنگ 72 ملت همه را عذر بنه، چون ندیدن حقیقت ره افسانه زدن. انسان بر خود افسانه‌ای خود، بر خود قلابی خود بمیرد تا به اون گنج برسد. این گنج در وجود خود ماست. سالها دل طلبه جام جم از ما میکرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا میکرد، گوهری که از صدف کون و مکان بیرون بود، طلب از گمشدگان لب دریا میکرد. یعنی این دل رو داره میگه حافظ، سالها دل طلب جام جم. جام جم هم عرض کنم که همون چیزی بوده که در زندگی پادشاهان، جامی که در او همه هستی رو مشاهده میکردن. اون جام جهان نما در وجود خود انسانه که این قبضه ای از تمام عوالمه، قبضه ای از دو عالم سرشته، خاک و افلاک و دیو و فرشته، رمز عالم در این قبضه هشته، اسم اعظم بر اون برنوشته. بنابراین وقتی که شما نگاه میکنید
میبینید که اون جام جهان نما انسانه، یعنی همون حقیقتی که در وجود قلبی انسان قرار داده شده، سالها دل طلب جام جم از ما میکرد، آنچه خود داشت بیگانه تمنا میکرد. ماهی کوچولوی در دریا به هر ماهی که میرسید میگفتش که این آب چیه؟ آب در آب بود ولی نمیدونست این آب چیه، چون دائما در آب بود، مثل اینکه همیشه روز باشه. اگه همیشه روز باشه خود روز شناخته نمیشه، نه اینکه شب شناخته نمیشه. اگر همیشه روز باشه چی شناخته نمیشه؟ خود روز شناخته نمیشه. اگر همیشه سلامتی باشه خود سلامتی شناخته نمیشه. اگر همیشه دارایی باشه خود دارایی شناخته نمیشه. بیدلی در همه احوال خدا با او بود، او نمیدیدشو از دور خدایا میکرد. اون گنج در وجود انسانه و انسان باید اون گنج رو کشف بکنه، و چون توهم میکنه تو توهم و خیالاتش گنج رو گم میکنه و باید بر اون خود توهمی و خود تخیلی خودش بمیره. مولانا یه داستان خیلی شیرینی در مثنوی برای ما آورده که در اون داستان میفرماید که یک جوانی بود که این جوان مال و املاک بسیاری از پدرش به او ارث رسید، همه اینها رو این خرج کرد، هزینه کرد، تا اینکه دیگه اون روزهای آخر دید همه چی از بین رفته. خلاصه دست به دعا برداشت که گفت خدایا یا بفرست مرگ یا بده برگ، خلاصه یا برای من بفرست یا اینکه مرد دیگه استیصال در حالت دعا قرار گرفت و اینها. البته این داستانه ولی حقیقتشو ببینید، این در عالم خواب، خواب دید که به او گفتن که در مصر یه آدرسی هست، باید به اون آدرس مراجعه کنی، در اونجا گنجی هست که اون گنج میتونه تو رو نجات بده. این جوان فردا بلند شده با همون پسمانده مال و ارثی که از او رسیده بود حرکت کرد، از بغداد رفت به مصر. وقتی که رفت به مصر دنبال این گنج دیگه هیچی نداشت، رفت در یه مسافرخونه و گفت حالا که من چیزی ندارم برم گدایی کنم. شب اومد از مسافرخونه بیرون و در خیابونها گدایی میکرد. اتفاقا در اون منطقه سارقینی اومده بودن، سرقت کرده بودن، افراد مشکوک رو دستگیر میکرد. این آقا رو گرفتن، گرفتن و بردن، داروغه اونو تحت ضرب و شماتت قرار داد و خلاصه شکنجش کردن که بگو تو کی هستی، دوستاتو معرفی کن، تو سارق اینها. خلاصه این داستانشو خیلی هی میگفت من دنبال گنجم و اینها. اون داروغه‌ای که این رو داشت بازجویی میکرد دلش براش سوخت، گفت خب بگو ببینم داستان چیه. این داستان رو نقل کرد که من اموالی از پدرم به من ارث رسید، بعد این اموال رو من ضایع کردم و من خواب دیدم، در عالم خواب به من گفتن که در سرزمین مصر جایی هست که تو میتونی به این گنج برسی. اون فرد بازجو بهش گفتش که تو فرد بسیار احمق و ساده‌ای هستی، ظاهرت هم نشون میده که خب تو سارق نیستی، اما اینقدر احمقی، برای که خود منی که بازجو هستم بارها خواب دیدم که در بغداد در خیابان فلان، در کوچه فلان، در پلاک فلان یه گنجی هست، اما دنبال این نرفتم. این جوانه دید داره دقیقا آدرس خود اون و آدرس منزل او رو میده. مولانا از اینجا نتیجه میگیره، میگه آنچه تو گنجش توهم میکنی زان توهم گنج را گم میکنی. یعنی ماها به خاطر اون توهمی که داریم، به خاطر اون توهمی که گنج رو و حقیقت رو از دست میدیم، و برای این که به اون حقیقت برسیم باید بر این توهمات، بر این خودهای دروغی به مرگ برسیم. موتو قبل ان تموتو، بمیرید قبل از آن که میرانده شوید. و رمضان ماهی است که انسان در او تمرین میکنه تا به خود حقیقیش برسه. ایشالله تا برنامه‌های بعدی همه شما عزیزان رو به خدا میسپارم. خدا یا چنان کن سرانجام کار، تو خوشنود باشی و ما رستگار. بینندگان عزیز، انسان در وقت نیایش بی نهایت بزرگ میشود، چون در موقع نیایش انسان به بی نهایت پیوند میخورد. بی نهایت پاکی، تقدس و زیبایی به بیان ساده تر خدا. امکان ندارد خدا را بیان، تصور و یا تخیل کرد. خدا اکبر است، بزرگتر از بیان، تصور و تخیل یک انسان. ولی می توان حضور وصف ناپذیر او را در وجود خود تجربه کرد.
در موقع نیایش چنین تجربه‌ای برای انسان حاصل می شود. البته منظورم از یک نیایش، نیایش واقعی است. بدون تردید شیخ عبدالله انصاری از معدود کسانی هستند که در تاریخ بشریت به چنین تجربه‌ای دست یافتند. برنامه بعدی ما نیایش شیخ عبدالله انصاری است که توسط سارا جان سلطان آماده شده. با هم می‌بینیم. الهی، هر شادی بدون تو اندوه است، هر منزلی که نه در باغ توست زندان است، هر دل که نه در طلب توست ویران است، یک نفس با تو به دو گیتی ارزان است، یک دیدار است و به هزار جان رار بار است، تا دلم فتنه بر جمال تو شد، بنده حسن ذوالجلال تو شد. الهی چه زیباست ایام دوستان تو با تو، و چه نیکوست معاملت ایشان در آرزوی دیدار تو، چه خوش گفتگوی ایشان در راه جستجوی تو، آن دیده که تو را دید به دیدن غیر کی پردازد، وان جان که با تو صحبت یافت به آب و خاک چند سازد. پروردگارا یاد تو دل را زنده کرد، تخم مهر افکند، درخت شادی رویانید، نیمه آزادی داد. الهی پهنای عزت تو جای اشارت نگذاشت و قدم وحدانیت تو راه اضافت برداشت، تا رهی گم کرد آنچه در دست داشت و ناچیز شد هرچه میپنداشت. الهی شکر میشناسم اما واخوردن نمییابم، سقای مرا سیراب نکند، من در طلب دریایم، بر هزار چشمه گذر کردم تا که دریا دریابم. الهی چه خوش روزگاری است روزگار دوستان تو با تو، چه خوش بازاری است بازار عارفان در کار تو، چه آتشین است نفس‌های ایشان در یاد تو، چه خوش دردی است درد مشتاقان در سوز شوق و مهر تو، چه زیباست گفتگوی ایشان در نام و نشان تو. با صنع تو هر مورچه رازی دارد، با شوق تو هر سوخته سازی دارد. ای خالق ذوالجلال نومید مکن آن را که در گهت نیازی دارد. الهی ای سزاوار ثنای خیش، ای شکر کننده عطای خیش، ای شیرین نماینده بلای خیش، بنده به ذات خود از ثنای تو عاجز و به عقل خود از شناخت منت تو عاجز و به توان خود از سزای تو عاجز. الهی گرفتار آن دردم که داروی آنی، بنده آن ثنایم که تو سزاوار آنی، من در تو چه دانم تو دانی، تو آنی که خود گفتی و چنان که خود گفتی آنی، تو آنی که مصطفی گفت من ثنای تو را نتوانم شمرد، بدان گونه که تو خود بر نفس خیش ثنا گفتی. الهی چه یاد کنم که خود همه یادم، من خرمن نشان خود همه را فراباد نهادم. ای یادگار جانها و یاد داشته دلها و یاد کننده زبانها، به فضل خود ما را یاری کن و به یاد لطیفی ما را شاد کن. الهی جز از شناخت تو شادی نیست،
و جز از یافت تو زندگانی نه. زنده بی تو چون مرده زندانی است و زنده به تو زنده جاودانی است. الهی الهی مران کسی را که خود خواندی، الهی مران کسی را که خود خواندی، ظاهر مکن جرمی را که خود پوشیدی. کریما میان من و تو داور تویی، آن کن که سزاوار آنی، نه آنچنان که سزاوار ماست. اطلاعی مکتب سید جمال الدین افغان. هموطنان گرانقدر، با عرض تبریک از مقدم ماه سیام به اطلاع شما عزیزان رسانیده می شود که ثبت نام عموم شاگردان و جدید شمولان مکتب سید جمال الدین افغان روز یک شنبه 28 آگست سال روان در دفتر اتحادیه عامه منفعه افغان ها واقع 7673 سرک ششم شهر برنابی از ساعت 11 صبح الی 2 بعد از ظهر صورت می گیرد. پرداخت حق اشتراک سمستر اول در وقت ثبت نام شرط است. آغاز درس شنبه 10 سپتامبر بوده، محل مکتب در همان روز با آگهی خواهد رسید. جهت مزید معلومات با تلفن های 604-431-1991 و 604-522-2490 تماس گرفته شود.